بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم برای تمام خواهرای گلما که امروز نی ویدیو امر در تو منا تمام شما را خوش آمدید میگم. امروز نی ویدیو از ما درباره دال بندی است یا دال اوراد موگه که اورید موگه در اردو. اینو که تمام شما دال پختانین روزمره خوراک از ما یک پختمونی دخانه، مگر ما امروز این ویدیو از خاطر که شما شیرم شد که ما ایزیست ویش در اوقات شما میگم که دیگه دیگ ضروری یک من یک دیگ شما دال چی جوش بدین، بس من یک دیگه دیگ شی ترکاریش پخته کنین. تمام شما من یک دیگ جور منم. خب اینال ما که شما شیرم که ما چیز گرفتم. استارتینگ منی از دال اینجا گرفتم وارای یک کپ پیاز درمیانه سایز را نیمش کٹ کردم. टमाटरम खलो खलाना بود درمیان سایز بودک. مرج حسب ذائقه هرچی خاص خودتون چون خوش دارین مطابق خاص خودتون بگیرین و دیگه یک هفتش تا بیلیف یا کری لیف برای ترکا و کپیاش ما جای سرخ کنم. دال مساله ما 2 قاشق چاول خوری پور گرفتم. سیر گرفتم نیم قاشق چای یا هاف تی اسپون. نمک حسب ذائقه هرچی خاص خودتون چون مطابق سرخ بداختین. زیره 1 تی اسپون یا یک قاشق چای. ایناری برای پخته کدویش 3 قاشق چاول خوری خوب پور انداز منی تیل باز پیاز رندخته و سرخ منی. پیاز مزر شده که اینجا ما یک قاشق ریزه زیره رو اید منی که کدی پیاز و تیل زرد شونه. باز از او بعد ما منیش مرج رو انداز منم تا که مرجم خوب که تیل سرخ شده مزهش برشونه. اینجا منگانین نال ما کری لیف رندازدم. ایر ما پوریش نگرفتم کمش ایشتم بلدی آخر سیر اید کدم. از او بعد ما اینجی ٹماٹر چی رندخته دبلیشی مساله دال رم اید منی. شما میگنید که قاشق کلو پور نیست مساله. ما آف کامرا کم دیگه من داخته بودم. از او خاطر شما میگم شما 2 قاشق چاول خوری پور بندازین. خب از او بعد دال رندخته اوش برابر کن تقریبا دال دتای اوشونه تقریبا او یک بندینا خوب بال بشه. اوش برابر کدین دال یک دفعه دیدین جوشم ده بس تایش استه کن دانچ بن کن بیلین کی برابر شنه خوب نرم کنه خود خوره. ما اینجا کم چاولم گرفته بودم وارای 6 کپ گرفته بودم. چاولم دم میدم باسمتی است. این خاصان است باسمتی ما سیلاوری بالکل نمونم که را جوش کنم بزاوش چپا کنم بری دم میلم. ما منیم زاوی از خودش که اوکش منم کدام زاوی کرده دمم میلم. ایزی است زود دم مشنا کدی دال مزم میده. تو بیل ما کدش مام شیر کنم که ماچ طور چاول دم میدم. نمک ما اینجا 2 قاشق ریزه انداختم منیشی. مگر ما همیشه چکم بانم برای چاول. تیل اینجا تقریبا ما ورای 3 قاشق چاول خوری انداختم منیشی. دال چک کنی دال ما رنگش میگنین که کلو خوب شماده رنگشی. نمات رنگی پیاز تیز کردم و نمات ٹماٹر زیاد انداختم چون که منی مسالهش آلریدی زرچوبه داشت. ما گو خیتا انشالله که شما ضرور شیر منم که مساله دال خانه والا چطور جور کنی. اینال دالم برابر شده ریڈی است. دال را ما بند منم میکس کرده یک طرف میلم اور برایشی ما تڑکا جور منم. چندنا بلگی کری لیف بی لیف گرفتین بلیشی زیره انداز کنین. تیل مطابق از خودون خین زیاد تیل خوش دارین تیل زیاد بنداختین. ما مطابق خود خنداختم بس بیلین بیریوشونه منیشی اور کلو زیادوش کن رنگش دیز نشنا در نخرز گیرش ما دیدین رنگش کم چینج میشه اما خوشبویش که بور شد ریڈی است. بالکن بلی دال بنداختین بسیار زیاد خوش مزه مای دال شما.
اور ای برای گزی دال نه هر دال که پخته کردی نمی رقم کنین مرج اضافی کن هر کس تند خوشتره مرجم بنش میتونین انداختین کلو خوب شمایه. خب اینالی چاولم ریدی شده. چاول را میکس منم اور اینالی دیش آوت منم اینا را بس شما را آخرش نشان بدم که چطورم ده. امین جی کرتا ویدیو خود ختم منم. تمام شما را تشکر منم که تایم بر کردین ویدیو مرتوخ کردین بسیار زیاد تینکیو. اور دعا منم که هر جای باشین خوش باشین سلامت باشین همیشه مورم دعاهای خیاط بیلین و خدا حافظ.